خب درود دوستان عزیز، چگونه که میبینید زمستان سال 2023 خیلی سرد آمد، خصوصا سنه 10 январи سال 2023 بعضی هوا در جمهوری تاجیکستان یک بار دیگر شد و باریدن برف آغاز گردید و طبق پیشگویی‌های مسئولین اگنتی آب و هواشناسی جمهوری تاجیکستان وضع 3-4 روز همینگونه ادامه میکند. تمامی راه‌ها پر از برف برای حرکت واسطه‌های نقلیات مشکلی ایجاد کرده ایستاده است. چگونه که میبینید خیلی هوا سرد است. تاکسی ها عموما واسطه‌های نقلیاتی جمعیتی خیلی کم فعالند و سردی هوا خیلی زیاد است. طاقت کردن بسیار مشکل است.